امشب بیایم چند تا ورودی بدیم. همه اینا رو میکردم یه دونه کار، مثلا پابلیک مثلا void کنترل آلت ال رو بزنم، مثلا اسمش رو بزنم دیتا. چند تا رو با هم بگیره. string first name string last name string مثلا ایمیل و string مثلا h. خب این همه اینا رو گرفت. مثلا برگردم میگم سولیتی، مثلا my name is میگم اینجا first name، برگردم میگم and my last name is last name and my email is مثلا ایمیل و در نهایتا my age is h و میام اینطور. برمیگردم میگم منیجر تورج آرمی یه اسم نیو منیجر و میام اینجا برمیگردم میگم تورج آرمی دات دیت. حالا شروع میکنم اصلا یه دیتا رو بده، مثلا تورج آرمی مثلا t@site.com t.com و این هم مثلا دیگه استرینگ بسیار. خب شیفت آلت افتح رو میزنم و خروجی رو میگیریم. میبینید که به ازای هر ورودی که اینجا شما دادی برای شما خروجی مورد نظر رو اومد پیاده سازی کنیم. مایه رو من برای اسپیس میزدم که به این نچست. حالا برای یک شیء دیگه مثلا اسم این رو بزنیم ایرج آرمی. ایرج آرمی نه، مثلا اکبره. خب اکبر است. نیو منیجر میاد اینجا برمیگرده میگه اکبر دات دیتا، اسمش باشه اکبر اکبری مثلا تی دات. حالا مهم نیست اون و اینا مثلا شد چیه. الان باید شما به ازای هر آبجکتی که دارید این دوتا متد اومده اجرا شده و هر کدوم یه خروجی رو میدن. ببینید که به این شکل انجام میشه. کاربرد وحشتناک. برید پروژه های بعدی، این پروژه‌ای که قرار انجام بدیم خیلی بیشتر اینها متوجه خواهید شد. خب فکر می‌کنم الان دیگه بحث اینها متوجه شدید به چه صورتی. یه سری دیتا ها میمونه، جلسه بعد باز بیشتر در موردش صحبت کنیم که خب دوره دعوا شیگرایی رو من خواستم استارت بزنم که استارت زدم. سه تا دوره همزمان داریم، هم لاراول هم پی اس دی که فرانت رو هم من همینجوری پیش خواهم برد. فرانت خیلی بزرگتر از این حرفاست. لاراول هم که خودش خیلی قضیه داره و جاوا هم که میره تا بریم به اون جایی که دلمون میخواد برسونیمش. خب فعلا خسته نباشید.